الله الرحمن الرحیم. قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم النکاح سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی. ازدواج از سنت های من است و هر که از آن گریزان باشد از من نیست. دوشیزه مکرمه معظمه خانم ستاره سلیمی فرزند محمد کریم سلیمی، آیا بنده وکیلم شما را با مهریه یک جلد کلام الله مجید و یک شاخ نبات و 5 سکه بهار آزادی به نیت 5 تن آل عبا به عقد ازدواج دائم آقای امیر حسین شکوهی نیا فرزند آقای طاهر شکوهی نیا در بیاورم؟ آیا بنده وکیلم؟ با اجازه بزرگترا بله. بگو آمبولانس بیاد. سلام. چی شده؟ چیزی نیست. من دیگه باید برم. پارتی بازی نکنی یا؟ سلام مادر، خیلی مخلصی، مبارک انشالله. میگم جای منم شینی بخورینا. سلام مادر، تویی حبیب جون؟ چی؟ صدا نمیاد. هیچی، میگم الهی شیرنی عروسی تو رو بخوری. بذار اول شیرنی دختری از گلوت بره پایین. شما که اینقدر شکمو نبودی مادر. این که تو گلوم گیر کرده. چی؟ صدا نمیاد. میگم تو اونجا حالت خوبه؟ چیزی کم و کسر نداری؟ من خوبه خوبم. حالا گوشی رو بده به شاداماد، میخوام بهش تبریک بگم. حاجی
مادر، میگم گوشی رو بده به شاداماد، میخوام بهش بگم چه کلاهی سرش رفته. حاجی از قول ما هم تبریک بگو. الو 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 الو، صدا نمیاد. نباید داروهاش قطع میکرد. من گفتم داروهاتو قطع نکن، بفرمو. آقای دکتر، بالاخره چیزی توشون پیدا کردی یا نه؟ بله، چجورم. جدی؟ چی؟ عشق جانم، عشق. وای به حال مریضایی که دکترشون شاعر باشه. من اصلا نمیفهمم این همه اصرار برای چیه. اونم از طرف شما که دستتون تو کاره. خانم سلیم، بذاری خیالتون راحت کنم. من از رمل و اصطلاح به این تشخیص نرسیدم. این جواب سی تی اسکنه، اینم عکس ها، اینم تشخیص دکتر احمدی. سلام خانم. آیا شما واقعا فکر میکنین زندگی انسان برای من اینقدر بی اهمیته؟ منظور من این نبود. آیا با تشخیص دکتر احمدی و کمیسیون پزشکی خیال شما کاملا راحت میشه؟ نه، مشکل دکتر جوادی و کمیسیون پزشکی نیست. مشکل اینجاست که شما هنوز نمیخواین باور کنین. برعکس، من با همین باور باهاش ازدواج کردم. فقط فرقش اینه که اون موقع بیمار شما بود، ولی الان همسر شماست. خارج چی دکتر؟ اگه قرنیه آسیب دیده بود پیوند قرنیه میکردیم، اما عصب چشم نه اینجا نه خارج. چقدر فرصت داره؟ گاهی چند سال، گاهی چند ماه، شدم کمتر. به هر حال باید مراقبش بشین. خانم سلیمی، هر چه زودتر بهش بگیم براش بهتر. ببخشید. نه رو بده به من. نه احتیاجی که به کمیسیون پزشکی دارم، نه نظر آقایون. خودم میبرم خارج، همه مخارجش هم خودم میبرم. امیر، اینجایی؟ سلام. سلام، صبح بخیر. دو ساعت دارم دنبالت میگردم. ترسیدی ها؟ خب دیگه، گفتم شاید فرار کنی. فرار؟ ما تازه اسیر شدیم، کجا فرار کنیم؟ اسیرم به این امید زندگی میکنه که فرار کنه دیگه. اوه، اسیر، فرار، امید، صبحانه. شما همیشه این موقع روز از خواب بیدار میشین؟ شما همیشه به این خوبی آدم رو تنبیه میکنی؟ خب بالاخره اون گربه معروف رو یه جایی باید کشت، مگه نه؟ ساعت 8 شد. تازه نیم ساعت عقب، زود باش. من الان باید توی اتاق عمل باشم. ولی اینجا مشغول جراحی شکمی، زود باش. منو میرسونی؟ باشه میرسونمت، بجنب. امیر،
امیر آقا یه خواهش دیگه. امر بفرمایید، در خدمتم. کیه که اطاعت کنه؟ تو که هنوز نشستی؟ من تو مرخصیم. از این حواس پرت. تشخیص دکتر یادت نیست نه؟ عشق جانم، عشق. نمیدونم والا. اگه راضی بشه. به هر حال من همه تلاشمو میکنم. اصلا درد سر نداره. تا ترکیه بیارشون، از اونجا به بعدش با من. به امیر بگو تا اردلان رو داری غم نداشته باش. بهترین دکترای اینجا نوکرشن. پس پروندهشو بفرستم دیگه. خیالم راحت باشه. تا رسیدن ما پیگیری میکنی؟ کاش نمیذاشی دختره رو داره تو اون خونه. چقدر بی فکری. مگه نمیدونی با این شرایط موشک بارون دیر به جنبی اون خونه باد هواست؟ اردلان، من همه امیدم به توئه. نمیخوام منتظر جواب کمیسیون پزشکی باشم. ترانه کجاست؟ گوشی بهش بده. تو اتاق نیست. تو محوطه هتل با بچه‌ها بازی میکنه. خیلی خوب. راستی فرشا رو فروختی؟ آره. اگه بدونی چه پدری ازم در اومد تا این آتش خالا رو رد کردم. پس ما آماده استقبالش. ترانه مامان ندو. بالاخره تو کاری کردی؟ فکر میکنی اگه راهی داشت من کاری نمیکردم. صبح با اردلان صحبت کردم. قرارشو پرونده پزشکی امیری براش بفرستم. بابا جان صبر میکردی نظر کمیسیون پزشکی روشن میشد بعد. من که نمیتونم منتظر نظر کمیسیون پزشکی یا معجزه باشم که. به هر حال خودتون آماده کنی. آماده چی؟ رفتم؟ ستاره کی بود؟ این ناقلا دیگه کیه؟ این چه کاریه؟ ترانه؟ بیا برو بیرون. سلام. به ترانه من کاری نداشته باش. سلام. چطوری دایی؟ مرسی. حالت خوبه؟ شب زود میای؟ میخوای اصلا نرم سر کارم اینجا بمونم تا شیفت تموم بشه؟ بد فکری هم نیست. ما هستیم. آه. بزن زیاد رو نده. لوس میشه. خداحافظ. خداحافظ. خسته نباشید جواد آقا. به به. سلام بر شاداماد خسیس. مبارکه. سلام بر آقا نادر موش. تو هنوز زنگ گرفتی درست نشدی. ولی خودمون ما دامادم دامادای قدیم. نوکرتم. مخلصتم. تو چی میخوای؟ دانمارکی، سوئدی، فرانسوی، نروژی. آقا نیکم بخریم و میخوریم. نوکرتم هستم. مخلصتم. بریم. سلام آقای دکتر. سلام. امیر کجاست؟ هنوز نیومده. چرا؟ تو لابراتواره. هر وقت اومد بفرستش پیش من. چشم. یادت نمیره که. باش. دکتر. دکتر. میگن خبر عبور از دریاچه رو نزدیم. تو نیروها هم تصویر نشده. تیتر اولمونه. خبر دیگه ای هم نداریم. باید خبر هزار شماره تلفن رو بزنیم. ببینم تو از مخابرات مواجب میگیری یا از روزنامه؟ ببین. تیتر اولو برو روی دفع پاتک های دشمن. یادت نمیره که. نه باش. سلام دکتر. امیر. بیا کارت دارم. دکتر من باید برسم. بیا کارت دارم. چقدر حولی خانوم، بذار پشت میزش بشینه بر. مطمئنم اینو از روی حسادت داری میگی. الو آخه منو چی به این کارا؟
چرا الکی داری پای منو وسط میکشی؟ تازه مگه همین آقای غفاری چشه؟ انصافاً هم تجربه از من بیشتره. جان من تا دو ماه دیگه حکم بازنشستگیش میاد. تازه سرویس عکس من به نیروی جوونی مثل تو نیاز داره. هیچ چی بفرمایید، دستی دستی داری ما رو جوون مرگ میکنی. یعنی از همین الان دیگه میز و اداره و نمیدونم پاراف و نامه و تلفن و اینجور چیزا. به ماموریت های کوتاه مدت هم میتونی بری. بله، چی کارش داره؟ مثل اینکه از این به بعد به میز و تلفن و اینطور چیزا بیشتر نیاز داری تا ماموریت. بله بفرمایی. سلام، تویی؟ چی شده؟ همین؟ نه، منم خوبم. شما خوبی؟ آها، نه، سنگینه. آره، خوبه. نه، همون قرمه سبزی بهتره. باشه، سلام منم برسون قربانت. خداحافظ. تنهای حوصله سر نمیره مامان. ای مادر، اینقدر اینجا کار هست که لحظه خودم رو تنها نمیبینم. منیر خانومم طفلی مرتب روزی یک بار میاد یه سر به هم میزنه و میره. خیلی هم که دلم بگیره یه سر میرم سر خاک آقای خدا بیامرزه، دلم وا میشه. از حبیبم که دیگه خبری نداری؟ چرا؟ اتفاقا دیروز زنگ زد، یه بستم برای شما فرسته بود. چی فرستاده؟ من که بازش نکردم، نمیدونم مادر. ببینم بیبرم خونه با امیر باز میکنی. تو هم که پاک خودتو آب کردی. نگران من نباش مامان. میگم احتیاجی به این همه سختی نیست، خیلی راحت میتونی به امیر بگی، اون طاقت شنیدنشو دار. سبزی قرمه داری مامان؟
ستاره؟ ستاره؟ بله؟ من اومدم. سلام. سلام. به به چه بوی را افتاده. ببینم تو به خاطر قرمه سبز زود اومدی یا به خاطر من؟ به خاطر هر دوتا. خوب کن تو سرگرم میکنی ها، باز دکار عوض کردی؟ حالا کوتاخونه جا بیافته. آقا جای اینا اینجا نیستا، بده به من. ما رو باش به خاطر قرمه سبزی خانم ناهارم نخوردیم. کلا سرت رفته. چیه؟ من رفیقت. حبیب؟ آره. چه عجب این بی‌معرفت یاد ما افتاد. به به. کادو حبیب ما هم رسید. ببینم. عجیبه. چی عجیبه؟ حبیب جونش میرفت اینو از خودش جدا نمیکرد. حالا که جدا کرد و جونش هم نرفت. یادگار بابای خدا بیامرزه از کربلا براش آورده بود. بابای خدا بیامرزه اینو از کربلا برای من آورده بود. منتها این مدت امانت دست حبیب بود. تو یه وقت از زبون کم نیاری. ولی از شکم دارم کم میارم. بالاخره به ما قرمه سبزی میدیم بخوریم یا نه؟ اونم به موقعش. اینجا چرا اینجوری شده؟ نگاه کن اینجا رو چرا به هم ریختی؟ عکس‌ها کو؟ قوطی رنگ. ببین عزیز من، جان من، تمام این خونه مال تو، همش مال تو، هر کاری هم دلت میخواد بکن. اما این آتلیه رو بذار برای من. اینو تو عقدنامه شرط نکرده بودی؟ شما هم شرط نکرده بودین زندگی منو به هم بریزین. به هم بریزم؟ آخه جای بوم نقاشی اونجاست، عکس رو باید روی این میز اینجا پخش و پلا باشه. عزیز من، هر چیز باید سر جای خودش باشه. سر جای خودش باشه؟ من نمیفهمم یعنی چی؟ یعنی اینکه هر چیزی که خواستی بتونی چشم بسته پیدا کنی. من نمیفهمم کی گفته هنرمند باید بی‌نظم باشه؟ من تمام کتابا و عکسای خودمو چشم بسته پیدا میکردم. اما الان برای هر کدومشون باید همه چیزو به هم بریزم. تشریف بیارید اینجا. نگاه کنید. عکسای خرمشهر پوشه هفتم. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 عکسای خورده. اینا رو چرا به هم ریختی؟ اگه راست میگی چشم بسته عکس بگیر، نقاشی کن، مجسمه بساز. به نظر من همین دوتا کافیه. خوبم اصلا. پنج ستونی چاپ بشه، این فضای اضافیش هم گرفته بشه. همین کافیه. استادیوم جای سوزن انداختن هم نبود. سلام. سلام. خسته نباشی. خسته نباشی. این همه نیرو کجا میبرم؟ گردش، پیکنیک، تفریح. اگه یه دفعه باشون بریم میفهمی کجا میبرم. من فکر میکنم نظر دکترم در مورد این دوتا رو پرسیم. بهتره. بالاخره معلوم شد که باید بره. از آقا امی باید پرسید. چرا از من؟ ببینم منظورت چی بود؟ چرا از من؟ تفری چقدر بی اطلاع. مردم رئیس شدن خودشون خبر ندارن. رئیس خودت توی جد آبادت. دکتر گفته. تازه گفته که اسم یکی از عکاسا رو بده، میخواد بفرسه ماموریت. عجب. تو برو چاپخونه، منم الان میام. باشه. دکتر ببخشید در مورد این قضیه اشاره که اومدن جلسه دارن دیرم هم شده. خیلی خوب، مگه شما نگفته بودید یه نفر انتخاب کنم؟ خیلی خوب. انتخاب کردم. کیه؟ امیر شکوهی. روز که مرغ یه پا داره. بابا من به تو اینجا احتیاج دارم. دکتر من نمیتونم بمونم، برای این کلام یه سر دیگه انتخاب کنم. خیلی خوب. فعلا برو، بعد از جلسه مفصل میشیم با هم صحبت میکنیم. خیلی خوب برو. سلام.
بفرما. دستی دستی رئیس هم شدیم. چه اشکالی داره؟ بذار منم پوز بدم همه جا بگم شوهرم تو روزنامه رئیس شده. اشکالش اینه که همین آقای شوهر اون وقت دیگه تا آخر عمر عینه یه بچه آدم صبح کله سحر باید از خواب بیدار بشه، مسواک بزنه، سرشو بندازه پایین بره اداره، آخرش هم عینه بچه آدم سرشو بندازه پایین یاد خونه کارت بزنه. خب بهتر از اینه که شب و روز نداشته باشی، سالی 6 ماه یا سر از اهواز در بیاری یا سر از مهران. چی شد امیر؟ چی شد امیر؟ چی شد؟ چت شد امیر؟ چت شد؟ Yes, please. Ardalan, moment. Somebody calling you, Ardalan. Thank you. I don't know. Hello. What's happening? توی سیما؟ سلام، چه به موقع زنگ زدی؟ الان کجایی؟ تو هنوز اونجایی؟ دو هفته است یه زنگ به من نزدی، من اینجا دلم مثل سیر و سرکه داره میجوشم وقت تو... بالاخره چی شد؟ کاری تونستی بکنی؟ چه جوره؟ جدی میگی؟ خب، نتیجه چی شد؟ با کاترپیلار به نتایج خوبی رسیدیم. قرار شد به خاطر تحریم جنساشون رو دبی تحویل بدن. منم واسه ایران السی باز میکنم. بعد از جنگم نمایندگیشو میگیرم. یه صحبتهایی هم با زیمنس کردیم. زیمنس رو نمیگم، پرونده امیر رو میگم. بالاخره چیکار کردی؟ ها، امیر. از قول من بهش سلام برسون، بهش بگو که آدم عاقل 2000 متر ملک رو نمیذاره روش بشینه. اگه یه موشک بخوره دستمان جایی بند نیست. مزخرفا چیه میگی؟ با پرونده امیر چیکار کردی؟ اونو جایی نشون دادی یا نه؟ آره برده چند جام، اما همه گفتن کاری نمیشه کرد. فقط یه دکتر حاضر شد عمل کنه، اما گفت که احتمال خوب شدنش 10%. توجه راستی شنیدم موشکبارا فروکش کرده. نامردا همین نزدیکیان بود. مرسیه
گفته بودن مردا روز اول زندگیشون صبح کله سحر از خواب بیدار میشن، صبحونه درست میکنن، ظرفا رو میشورن، ولی بعد با جل سقیل از خواب بیدارشون کرد. خب زنا اول ازدواجشون مردا رو با قربون صدقه بیدار میکنن، آخرش دیگه با لنگ کفش دست جارو. به ساعتم که خاموش کردی بعد از نماز. ببین امروز اولی که با آبجیتون اومدین خواستگاری نگفتی هفته صبح میرم ده شب برمیگردم خونه؟ ساعت چنده؟ 7:05. چی؟ امروز وقت ندارم برسونمت. زحمت نکش، شیفت بعد از ظهرم. پس به خاطر همین خواب موندم. ولی باهات میام. میخوای بری خونه مادره؟ نه، میخوام برم آموزشگاه. آموزشگاه چی؟ رانندگی. چی شده خانم علاقمند شدن رانندگی یاد بگیرن؟ خوب دیگه. تازه مگه شما نبودین که میگفتین هی یه چیزایی هم بلدم؟ جهت یادآوری و فروکش هوس. خداحافظ. کجا؟ سب کن منم میام. بله، اگه برای شما مشکلیه من باش صحبت کنم. نه، از اون نظر که شما واقعا محبت داریم. صحبت محبت و این حرفا نیست، من بهش احتیاج دارم، کارم لنگ مونده. بله حق با شماست. اگه قبول میکرد خیلی چیزا عوض میشد. میخواد بره؟ کجا؟ ولی اون ساکش هم آماده کرده. بله، دوباره میخواد بره. باز مارش عملیاتو شنیده. شما بذارید به عهده من. خواهش میکنم. سیمون جون، تو قبل از اینکه پرونده رو برای اردلان بفرستی من جوابشون میدونستم. خب که چی؟ من که نمیتونم دست رو دست بزنم ببینم یه دونه داداشم داره؟ یه دونه داداش تو حالا شوهر منه. مثل اینکه من اول باید تکلیفمو با تو روشن کنم. تکلیف تو اینه که امیر راضی کنی با من بیاد ترکیه. از اونجا به بعد با من. چرا خودت راضیش نمیکنی؟ امیر از تو حرف شنوی داره. من امیر رو میشناسم. اون طاقت این مصیبتو نداره. من هنوز نمیدونم خودم چقدر طاقت دارم. اون چیزی هم که تو بهش میگی مصیبت شاید رحمت باشه. ببین عزیزم، منم به اندازه تو بهشت و جهنم رو قبول دارم، ولی نه جایی خوندم و نه شنیدم که کسی رو به زور به بهشت بفرستن. منظورت اینه که منظورم اینه که اگه میخوای بهشت رو با عیسی رو چه میدونم این حرفا برای خودت بخری، چرا برادر منو دنبال خودت میکشونی؟ امیر با چشمای باز راهش رو بهتر تشخیص میده. بنابراین من همه سعیمو میکنم تا اون چشماش باز بمونه. امیر به من احتیاجی نداره. این منم که دارم دنبالش میرم. اون نه به چشمای من احتیاجی داره، نه حتی به چشمای خودش. ولی من امیر رو با خودم میبرم. خب که چی؟ هیچی، نمیخوام بری. حداقل الان نمیخوام بری. دست خودم نیست خانم، مأموریت کارشم نمیشه کرد. همین خود شما مگه قیافه سردبیر ما رو ببینی به من حق میدی. آقای شکوهی، اینجا روزنامه است، مسائل شخصی خانوادگی شما به من ارتباطی نداره. اینجا که بنگاه خیریه نیست آقا. بعدم یه جوری با آدم نگاه میکنه، یه لبخندی میزنه که از صد تا فحش برای آدم بدتره. جدی میگم، رفتنت هیچ ربطی به سردبیرتون نداره. اون میخواد یکی دیگر رو بفرسته، شما اجازه نمیدی. شما این چیزها رو از کجا میدونین؟ خب خودت گفتی. خب زنگ زدم روزنامه بادکار داشتم، سردبیرتون گوشی رو برداشت. و شما هم ازش خواهش کردین که شوهرتون رو همینجا نگه داره؟ آره. تو هنوز خوب نشدی امیر، یه نگاه به خودت بنداز. خودت خبر نداری، نگاه کن. چی کار کردی زن؟
ببین این لنزش رو میز بود، تو ندیدی؟ میخواستم اگه میشه سر قبر منه. فکر کردی که چی؟ منم آدمم، آدم. نگاه کن. تو آدمی، من آدم نیستم. حق داری، من خیلی وقت پیش از اینا باید قضیه رو حل میکردم. همون شب ازدواج یا شاید هم زودتر، اما نتونستم. نمیدونم از رو خودخواهی بود یا ترس یا شاید هم عشق، نمیدونم، نتونستم. تو هم گرفتار زندگیم شدی، چه بخوای چه نخوای. اما تو حیفی، تو خیلی حیفی. تو با ارزشتر از اونی که بخوای اسیر زندگی یه آدمی بشی که دنیا همینجوری داره براش فلو میشه، تار میشه. هر دفعه اومدم یه چیزی بگم، یه جوری حرفو پیش بکشم، تو یه کاری کردی که نتونستم. تو با این کارات نذاشتی، نذاشتی. اما دیگه بسه، تو همینجا دیگه بسه. من دیگه نمیخوام قصه وسایلمو بخوری. دیگه لازم نیست نگران قرص و دوا و دوا درمونم باشی. دیگه نمیخوام رانندگی و اصلا. میبینی؟ من هیچی ندارم به تو بدم، فقط دارم زندگی تو خراب میکنم. اما یه چیزی ازت میخوام، کمکم کن، کمکم کن. یه ماه دیگه، دو ماه، شیش ماه، یه سال، نمیدونم، بالاخره یه روز همه دنیا برای من تاریک میشه. من نمیخوام درک کنی، یعنی من خودم هم نمیتونم درک کنم، اما میخوام من نمیتونم ببینمت دیگه، میفهمی؟ دیگه نمیتونم ببینمت، تو رو، خونه رو، زندگی، شب، روز، دیگه نمیتونم ببینمت. من دلم میخواد انقدر ببینمت که برای یه عمرم دیگه بس باشه. خنده هات، اخمت، حرف زدنت، راه رفتنت، حتی همین گریت، من دلم میخواد اینم ببینم. من باید ببینمت، تو رو، زندگیمو، حبیبو، حبیب. تو دلت میاد من حبیبم و حبیب تو رو دیگه نبینم؟ حبیب، حبیب الان یه جاییه، قاطی یه آدماییه که زندگیشون، حرف زدنشون، جنگشون، خونشون، زخمشون، همه چیزشون زندگی منم هست. من میخوام اونا رو ببینم. ساعت 9 شد. دیر شده نه؟ آره، خیلی هم دیر شده. بریم. کجا؟ نمیدونم. یه جایی که بشه. یه جایی که بتونیم. میدونم. بریم.
ساز شام غریبان چو گریه آوازم به مویه های غریبان سپر سلام مادر. درو باز نکنی؟ ای وای ببخشید. زود باش زود باش. بله؟ اتاق دو. خیلی ممنونم دخترم. سلام مادر. سلام مادر. یا ابوالفضل.
باشه. باشو پسر. من نمیدونی گریه واسه چی شاد خوب میبیسی. واسه دلم گیت خوبه حاجی. باشو. باشو دیگه. باشو باش. سلام عروس خانم. چه نورانی شدی حاجی؟ یه جوری نگاه میکنی انگار ما یه چیزی کم و کسری داری. خب تعریف کن ببینم بزنه چطوری. اونم همون شیر رو خورده که تو خوردی. مستی؟ حقیقتش این انگشتر داره دست ما گشاد حاجی. کادوی کربلا اون کرد. تو هنوز یاد نگرفتی کادو رو نباید پس داد. با این حال روزش میخواد بره جبهه. به خدا اگه بذارم. داداش جون به خدا هر کجا بگی رفتم هر کاری بگی کردم ولی همه جوابم کردم. سلام ترانه کجاست؟ کنار حوض با ماهی ها بازی میکنه. حاجی شما هنوز وضع درستی ندارید. یه چند روز دیگه صبر کنید انشالله حالتون بهتر میشه. با امید خدا مرخصتون میکنم. تحمل بیش از این دیگه جایز نیست. تو که میدونی احمد جون با شهادت حاج فلا الان وضع روحی بچه ها تعریفی نداره. تا اون پل اشکی هم سرپاس زحمت گذشته و آینده بچه ها در خطره. شما چرا لباس پوشیدی؟ دکتر که هنوز شما رو مرخص نکرده. یا مادر در پناه خدا باشی. ممنونم مادر. سلام. التماس دعا حاج داداش. از قول من از امیرم خدافظی کن. بهش بگو یا علی اذیتش نکنی. یا سلام. تویی؟ ستاره؟ چی شد؟
چی شد ستاره؟ الو اومه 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 عجبی تلفن از تهرون. بفرما حاجی. احمد جان یه بار دیگه خرج و دستگاه منیتو رو چک کن تا من بیام. به بچه هم بگو سوار شن. چشم حاجی. الو. نه حاجی این رسمش بود بازم دوباره ما رو قال بذاری. تو دیگه عیالوار شدی. منم دیدم تا تو بخوای از عیال اجازت بگیری ما اجالتا یه دو سه تا عملیات کردی. خودت ما رو میندازی تو هچل حالا دستمون میندازی. دمت گرم. آها تو نرو. ببینم جلوی ستاره هم جرأت میکنی از این حرفا بزنی؟ سگه کی باشم؟ تو برو استراحتتو بکن. تو دیگه امیر پارسال نیستی. بچه یه جوری حرف میزنی انگار ما یه چیزی کم و کسری داریم. یعنی چرا تو تاریکی کار میکنی؟ دیر به جنبی جا میمونم. ساکا آماده است. تا اینا رو ببری تو ماشین منم اومدم. ساکا؟ منم همراهت میام. اقلا تو اهواز. خب بیای مواظبم باشی. آره؟ از چی میترسی؟ میترسی برم زیر ماشین؟ میترسی بخورم به در و دیوار؟ میترسی بیافتم تو جوب؟ از چی میترسی؟ ما فکر کردم که تو یکی از لازم نکرده. چرا داد میزنی؟ میتونی خیلی آروم بگی نه یا؟ منم میگم چشم. خداحافظ. در پناه خدا. گفتم پس ببخشید دکتر.
رفتی؟ جا موندم. دیدم حالا که یعنی خواستم سلام دلاور، خسته نباشی. حاج حبیب اینجاست؟ چیه؟ حالا گذشته؟ قال موندم. اینجاست؟ رفتن قرارگاه، از اون طرف هم میرن سراغ پل عشقی. بجون مین تانک ها دارن میان، بجون مین تانک ها دارن میان. حاجی تانک ها اومدن. Thank you.
یا حسین. یا حسین. حاجی سیم خرد شده. رضا. بله حاجی. ببینم چی کار میکنی. تا اونجایی که میتونی به پای کار نزدیک شو. چشم حاجی. خیلی بشی. حلالمون کن. علی یار.
ستاره؟ سلام. سلام. حبیب کجاست؟ اونجاست. کنار لو. حبیب کجایی بابا؟ سلام بابا جون. کجا بودی بابا؟ ها؟ باریکلا.